بازار چند ساعت میشه که پول بک زده است؟ آیا روند نزولی خلاص شد یا اینکه ادامه دار است؟ بریم امروز در مورد بیت کوین، آلت کوین ها و تمام بازار کلی صحبت بکنیم که بازار میتونه که به کدام طرف روان شود. به طرف سعودی زیاد میتونه روان شود یا یکی به طرف نزولی روان تر است. اگر شما همین دقیقاً متوجه شوین میتونید که بسیار خوب از بازار استفاده بکنید و گینای خوب از مارکت بگیرید. سلام و خسته نباشین. بریم در مورد بیت کوین و آلت کوین ها صحبت بکنیم. البته از اما هر چارت را که میبینین تا این فریم بلندترش یک بار باید ببینین تا اینکه متوجه شوین که بازار با کدام سمت روان است. تا این فریم هفته واره که ببینین روان نزولی است. هی پول بک داشته ولی روان در کل نزولی. روان کلی مارکت نشان دهنده آینده مارکت می باشه. یعنی که اگر روان سعودی است ما سعودی رو میبینیم، در دل بازار سعودی ما روندهای نزولی هم می داشته باشیم. حالا اگر اینجا ببینیم روان سعودی است، هی سقف و کف بلندتر زده است. سناریو چی است؟ تا این فریم روزانه رو ببینیم بازار از زیادتر باز میشه و ما میتونیم که قشنگتر بازار رو ببینیم. گپای معاملاتی که ما داریم و در کدام مناطق بازار میتونه که واکنش خود نشان بده ما داریم. ولی اگر مثلا ما بریم این نقطه که اینجا هست را ببینین، اگر ما بریم این منطقه رو چک بکنیم، یک روند تا این فریم 4 ساعته یا شاید یک داخل یک رنج ما قرار داشته باشیم. اگر 4 ساعته بکنیم ببینین به همچون شکل ما یک رنج وجود داره اینجا. اگر تا این فریم 30 دقیقه بکنیم قابل مشهود از بهتر که ما میتونیم ببینیم که اینجا یک رنج معاملاتی وجود داره. رنج معاملاتی که کفش اینجاست و سقفش هم اینجا است. حالا سقفش 1,4900 است یا 1,5000 میتونه و کفش هم 99,400 یا 99,500 دلار آمریکایی است. ای که بازار اینجا شورت میگیرن و اینجا هم لانگ میگیرن برای بازار. ولی تا این فریم 30 دقیقه و 4 ساعته و 5 ساعته است که همگی امیدوار به این نیست. همگی امیدوار به این است که لانگ ترم یا روند بلند مدت بیت کوین و ارزهای دیجیتال ببینن و توسط از او تریدای اسپات خود شروع بکنن یا فایده خوب بگیرن از داخل از اون. حالا بریم ببینیم که ایتریوم در چه وضعیت قرار داره. بازار CME است که 3483 فعلا بازار امریکا البته بسته است. بریم ببینیم داخل مارکت بایننس یا کجا هستن. 3416 زیاد مثلا تا بالا نرفته، ولی یکی از جایی که مثلا میتونه منطقه ارزش باشه و این منطقه است، منطقه‌ای که 3436 است. یا مثلا میتونیم کمی که دستکاری بکنیم بالا پایین، اینجا میتونه که منطقه باشه که بازار واکنششون داده. بار قبلی که بازار به این شکل افت کرده بود و بازار رفت پس دوباره پول بک خود زد، من دمو دلیلای خود گفتم که بازار گپ که اینجا باز شده را پس دوباره پر میکنه که اینجا پر کرده و این منطقه تقاضا تبدیل شده به منطقه عرضه که از اینجا میتونه قیمت پس دوباره پایین بیاد. حالا کی پایین میاد با کدام خبر پایین میاد کسی نمیفهمه. بیت کوین اگر ببینیم عین شکل همون شکلی که اینجا بازار واکنش نشان داده بود، یعنی تا به اینجا آمده بود، اینجا مثلا کف بگیریم، اینجا هم شادوش بگیریم، میتونه که بازار تا اینجا میتونه که پس دوباره رشد بکنه و از اینجا پس دوباره بتونه پایین بیاد. اگری که بازار از اینجا به بالا فرض بکنیم که قیمت آمد از اینجا مثلا به اینجا تاییدی داد، بالا رفت پس دوباره پایین آمد و از اینجا پس دوباره تاییدی میده و این منطقه را گردنان را که از اینجا بشکنن رو بالا، ما میتونیم که قیمت بازار را بتونیم پیش بینی کنیم تا 1,11,000 میتونه که بره. حالا لیکویدیشن یا مهم است که بازار چقدر لیکویدیتی داره داخل مارکت. اگر لیکویدیتی در نزولی در گپ‌های نزولی باشه ما قیمت‌های پایین‌تر را خواهد دیدیم. اگر گپ‌ها در روند سعودی باشه ما قیمت‌های بلندتر را خواهد دیدیم میشه. حالا همه چیز معلوم نیست. سهام کوین بیس داخل امریکا ببینین روندش نزولی است. البته روندش سعودی است بلند مدت، ولی فعلا اینجا بعد از اینکه ایتیج زد روندش پول بک زده است. حالا پول بک های از این تقریبا میتونه دفعه قبل مثلا چند درصد بوده، 57% مثلا 48%، 50% میانگین اگه بگیریم. حالا مثلا از ایتیج تا بالا چند درصد 36%، این اگه 50% بگیریم یا 45 بگیریم میانگین مثلا اینجا میتونه تا اینجا پوینت به تا قیمت چند تا قیمت 241 دلار آمریکایی هر سهام از این. اگر به این شکل پوینت به ایتریوم هم با خود پوینت میره، به خاطر که کسایی که سهام از این خرید و فروش میکنن زیادتر پیش بینی‌های کریپتو را میتونن. زمانی که مثلا این رشد میکرد ایتریوم رشد نمیکرد و بعد از اینکه رشد خودش شروع کرد نسپارسید ایتریوم یک دفعه رشد کرد. یعنی به یک شکل هر دوی از اینا با هم دیگه وصل هستند. وقتی رشد میکنه او هم رشد میکنه، وقتی او رشد میکنه یا هم رشد میکنه. هر دوشون مثلا بر خود چه قسم براتون مثل تایر پیشروی پشت سر موتور است. اگه سلب میکنن زودتر رشد میکنن دومین هم حرکت میته. البته ایتریوم میگم با بیت کوین خیلی کار خاص نداره. حالا سی میره گم کنیم بریم بازار بایننس ببینیم. یکی از مناطقی که بازار واکنش خوب نشون داده 99,000 دلار آمریکایی است که از 99,000 پس دوباره بازار رفته بالا. حالا خبرای از این است که نرخ بره ماه دسامبر نخواد به فکر که کلگی میکنه بیا، یعنی پایین نخواد بکنه و نرخ بره دست نزنن. اگر نرخ بره دست نزنن در اولین اقدام قیمت 93,000 دلار آمریکایی را خواهد دید. در اولین اقدام زمانی که اینجا شکسته شود از اینجا
شکست شود قیمت اول 93,000 دلار آمریکایی میشه و بعدش اینجا باز دوباره رنج خواهد زد و منتظر خبرهای بعدی ماه جنوری می باشه و سال نو هم که می بازارها در سال نو به خاطر که مردم میفروشن کمک میتونه نزولی شه و قیمت بتونه اینجا هم بشکنه پایین مثلا تا 80,000 85,000 به اینجا از اینجا تثبیت بکنه و خبرهای خوب بیه و پس دوباره بازار چی بکنه از اینجا رشد بکنه. حالا فرض بکنه حتی امکان داره که خبرهای خیلی بد بیه قیمت بده 75,000 76,000 دلار آمریکایی ببینه و بازار چی بکنه از این قسمت 56,000 57,000 میتونه که اکثر شانه هم برای خود بسازه. حالا فرض بکنید قیمت به اینجا از اینجا شروع بکنه رو بالا رفتن قیمت های 1,400,000 اینجا دیگه منطقه فروش برای ما می باشه چون یک الگوی خیلی کلاسیکی رو برای ما ساخته میسازه و از این اگر پایین بیاد دیگه پس دوباره میتونه قیمت زیادتر پایین بیاد و قیمت های خیلی پایین تر دیگه هم ببینه ولی گردنها اگر بشکنن مثلا اینجا را اگر بشکنن رو پایین دفعه دوم میتونه قیمت های خیلی پایین تر رو ما ببینیم و این برای بازار خوب نیستن. سولونا را اگه ببینیم همچنان نزولی شده روند سعودی که اینجا داشته شکستانده رو پایین. حالا ببینیم که در آینده چی خواهد کرد. 164 دلار آمریکایی فعلا معامله میشه. طلا رو ببینین، طلا روندش نزولی چند درصد از اینجا تا به اینجا نزول کرد 10% برای طلا خیلی پول است. 30 و چند تریلیون مارکت کپش هست. 10% مثلا 3 تریلیون دلار میشه وقتی که 30 تریلیون باشه مارکت کپ. بریم خبرهای دیگه ببینیم بچه‌ها. اول بریم لیکویدیشن ها رو ببینیم. بازار به طرف میره که لیکویدیشن ها وجود داره. لیکویدیشن ها چی است؟ اینجا مثلا یک نفر میلیون ها نفر رفتن پوزیشن شورت گرفتن مثلا اینجا و تا بال تصفیه حساب اینجا نکردن و منتظر هستن که قیمت دیگه هم پایین تر بره و دیگه هم فایده زیادتر بکنه ولی بازار به نفعشان نمیباشه. همیشه وقت قیمت میتونه که از اینجا به پایین این لیکویدیشن هایی که وجود داره را تمام جمع بکنن به خاطر بسیاری اینجا لانگ گرفته قیمت بالا رفته استاپ لاس نمانده باشن من کل از اینا را جمع میکنه و میخوره. مثل که اینجا بود ببینین اینجا لیکویدیشن در پایینا بود مثلا 50 میلیون 30 میلیون 40 میلیون 70 میلیون مثلا اینجا قیمت درست از بالا بود اساسا آمد کل از اینا را خورد تا زمانی که خلاصش کرد و دوباره پس اینجا در قیمت 1,11,000 لیکویدیشن زیاد وجود داره که میلیون ها صدها میلیون هست. شاید هم قیمت پس بالا بره این منطقه کسایی که پوزیشن شورت گرفتن اینا شروع بکنن و بسته کردن پوزیشن خود در میانه در اینجا و شاید 200 میلیون دلار ما شورت نبینیم شاید مثلا نصفش یا 30% بانن دیگه کلگیش بسته بکنن ولی پایین اینجا یک لیکویدیشن بسیار قشنگ وجود داره که 109 میلیون دلار لیکوید میشه در قیمت 99,163 که پس دوباره بازار پایین به هم 180 میلیون 153 130 تقریبا بالاتر از 1 میلیارد دلار لیکوید میشه اگر قیمت پایین 94,000 95,000 دلار آمریکایی برای فعلا بیایه به خاطر که اینجا گلگی لانگ گرفته و استاپ لاس نماندن من مکمل جمع میکنه پوزیشن هایشون. قیمت به اینجا بشکنه نظر به تحلیل قبلی کردیم قیمت به بشکنه تمام لیکویدیشن رو جمع میکنه و دیگه شورت ها هم باز شوه. شورت هایی که مثلا اینجا فعلا هست مثلا سعی کنید 150 میلیون 170 160 100 چند یا بازار به اول اینجا رو جمع میکنه پایین به این طرف جمع میکنه یا یکی بازار به اول پایین جمع میکنه پس دوباره به بالا رو جمع بکنه که دو طرف لیکوید ها رو بگیره و صرافی ها جیباشون پس دوباره پر شوه. حالا کل صرافی های کار میکنه. حالا صرافی اگه نداری که تو بخوای ترید بکنی چند صرافی هست بچه‌ها براتون هر چیزا بگم. ولیم زیاد صرافی اگر بخوره به این معنی که دستکاریش کمتر است نسبت به دیگرایش. فرض بکنید مثلا شما از بایننس استفاده میکنید ولیم خیلی بلند داره ریسک ازی که بازار دستکاری شوه کمتر از نسبت به یک صرافی که مثلا حجم معاملاتیش در روز 100 میلیون دلار است ولی از بایننس در حجم معاملاتی در روز 100 میلیارد دلار است. تفاوت مثلا بسیار زیاد داره. پس به این مناسبت که صرافی مثلا که هرچی بزرگتر باشه به نظر من امتر است به خاطر پوزیشن ها که لیکوید نشه وال نمیتونه یا نهنگ نمیتونه که پوزیشن های تو را اتوماتیک بزنه و به نفع خود استفادهش بکنه و تو را لیکوید بسازه ناقی یا خود صرافی عمدن کار انجام بده. از اون خاطر اگه صرافی بایننس هم میخواین لینک صرافی بایننس دسکریپشن است و این هم کیو آر کدش هست میتونین که اینجا برین و اسکن بکنین یا اینکه لینک پایین برین داخل صرافی بایننس اعراض هویت بکنین و بعدش میتونین استفاده بکنین. اگر هم میخواین فیوچرز یا در اروپا و آمریکا یا بازی بکنین و بخواین ترید بکنین داخل فیوچرز و مثلا از اینا در لیکویدیشن ها داخل باشین یا فایده یا سود میبرین یا ضرر میکنین لینک صرافی کیسکس و میکسیوم در پایین است میتونین که از وام استفاده بکنین به خاطر ثبت نام و ترید کردن. حالا اگر صرافی کیسکس استفاده بکنین شما تا 30 دانه بیت کوین نیاز به اعراض هویت ندارین که کار بکنین یعنی بدون اعراض هویت با یک ایمیل میتونین کار انجام بدین. صرافی کیسکس به نظر من جالب است. و بعدش اگر این فلو رو ببینیم داخل ETF اگر ما ببینین در هفته گذشته از 29 اکتبر تا بال فروشی بوده همشون مثلا زیادترشون زیادتر اوقات اینا
فروشنده بودن از 29 اکتبر تا 7 نوامبر فروختن. ولی اگر در بلند مدت ببینیم که از 1 اپریل 2024 که اینا شروع کردن، مثلا اپریل هم نه که قبل تر از اون 23 جنوری 2024 که از ماه جنوری شروع کردن قیمت بالا رفته و همچنان اینا البته قیمت نیستی است که چقدر اینا جمع کردن و در فعلا تمام ETF ها اگر ببینیم فعلا بالاتر از 59 یعنی 60,000 دانه بیت کوین اینا دارن که مثلا جمع کردن. توتال 60,000 دانه بیت کوین می باشه که توتالش این 64,000 دانه نشان داده میشه و اینجا هم 59,000 چقدر مکمل توتال نشان میده. و اینجا اگر ببینید ETF های مختلف از گری اسکیل است، یارکا توتال، بلک راک توتال این رنگ سبز است که همیشه وقت رو بلند بوده، یعنی که صحیح است بعض اوقات اینا فروختن پس دوباره خریدن، ولی روندش مثلا روند جمع آوری بیت کوین داخل ETF ها روندش سودی بوده، نزولی نبوده. یعنی به این معنی است که خریده رایسن درست از در کوتاه مدت میفروشن ولی دوباره میخرن که سود خوبتر بیاره. مثلا اینجا قیمت اینجا مثلا زیاد داشتن، مثلا 12,000 اینجا مثلا 15,000 داشتن فیدالیتی، مثلا پس دوباره آمده و 12,000 توتال 11,000 آمده، پس دوباره از 11,000 بالا 17,000 مثلا هم تا 20,000 هم تا 40,000 مثلا همون تا 50,000 60,000 هم با بالا رفته. یعنی که در کوتاه مدت شاید 2,000 5,000 یا 10,000 دانه بیت کوین را سودا بکنن ولی در بلند مدت پس دوباره زیادتر میخرن. یک نوع استراتژی است که کل از یا استفاده میکنن. و اگر شما نه فهمیات ندارین یا کار کردن نمیتونین با ترید روزانه نمیتونین که شما بلند مدت مثل از اینا بخرین و یک سال دو سال نگاهش بکنین، دندان خود نمیگیره شما، یعنی جیبایتون خود دندان نمیگیره. 50 $100 $200 $500 $1,000 بخرین، $20 بخرین، نگاهش بکنین، ضرر نداره فکر بکنین برای بلند مدت پول را بیارین که به اون نیاز ندارین. اصلا به نظر من بهترین نوع سرمایه گذاری خود بود. البته پیش از پیش براتون بگویم که آلت کوین ها از وضعیتشان وخیم‌تر میشه اگر بازار پایین بیاد، پس کوشش بکنین بالای بیت کوین و اتریوم سرمایه گذاری بکنین. اگر بسیار جدید هستین داخل فقط بیت کوین سرمایه گذاری بکنین. اگر کم تجربه دارین اتریوم هم جذاب میباشه، سولانا و BNB همچنان. اگر تجربه کافی ندارین لطفاً بالای آلت کوین ها نرین. اگر تجربه دارین بدون شک آلت کوین ها میتونه زیادتر فایده برای شما بده، چون شما تجربه بیشتر دارین و میفهمین که زیادترین نقص هم برای شما آلت کوین ها بده. پس به این مناسبت که فعلا اگه تجربه کمتر دارین لطفاً نرین بالای آلت کوین ها، برین فقط بالای بیت کوین و یک پولی بسیار کم را میتونین بخرین، منتظر باشین قیمت بالا و پایین رو و شما فرق نمیکنه، چون هدف شما 2 سال یا 3 سال یا 4 سال بعد خواهد بود. و از این خاطر به این شکل میتونین سرمایه گذاری بکنین. من خودم فعلا بالای بیت کوین و اتریوم فوکس دارم زیادتر نسبت به دیگه آلت کوین ها. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزا.